امشب در 24 رمزگشایی از پیام‌های مقامات اسرائیل به مردم ایران در گفتگوی اختصاصی با نماینده سازمان ملل. People of Israel, we respect the Iranian people. We respect the history and we respect the knowledge. دنی دنن میگه اسرائیل هر وقت اراده کنه توانایی حمله به جمهوری اسلامی رو داره. بمباران مواضع حوثی‌ها توسط اسرائیل در واکنش به حمله موشکی این گروه به تل‌آویو. نتانیاهو میگه حوثی‌ها آخرین بازوی باقی مانده جمهوری اسلامیه. و معاون اول پزشکی‌ها میگه برای وضعیت منابع طبیعی و آینده ایران راهی جز گریه و اندوه نیست. به گفته محمد رضا عارف 11% از خاک کشور در معرض فرونشسته. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. لیگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دنی دنن نماینده اسرائیل در سازمان ملل به برنامه 24 گفته اسرائیل هر وقت اراده کنه توان حمله به جمهوری اسلامی رو داره. ما مردم اسرائیل به مردم ایران احترام میذاریم، به تاریخشون، به دانششون احترام میذاریم و میدونیم که اونها از رژیم جمهوری اسلامی رنج میبرن. به اونها میگیم که شجاع باشن. ببینید که در سوریه چه اتفاقی افتاد، ببینید که در خاورمیانه چه رخ داده و بفهمند که آنها میتونن آینده خودشون رو دست بگیرن و رهبری کنن. میدونم که این کار براشون آسان نیست، اما اگر شجاعت داشته باشن میتونن حرکت کنن و آینده نو برای ایران رقم بزنن. نمیخوام به اونا توصیه خاصی بدم، اما به طور کلی فکر میکنم اونا باید رهبری رو به دست بگیرن. باید بفهمن که این کار رو نکنن. رژیم همچنان پول، منابع و آیندهشون رو صرف تروریسم میکنه. میدونید ما موشکایی رو از یمن به اسرائیل پرتاب میشن و میبینیم. این موشک‌ها هزینه معادل صدها هزار دلار دارن. هر سال رژیم میلیاردها دلار برای نیروهای نیابتیش در لبنان، سوریه، یمن و عراق هزینه میکنه و مردم ایران باید از خودشون بپرسن چرا مدرسه‌ها ساخته نمیشه؟ چرا برق ندارن؟ چرا زمستون گرما ندارن؟ چرا پولشون رو برای ترور خرج میکنن و به مردمشون پس نمیدن و جواب نمیدن به اونا؟ دنی دنن همینطور با اشاره به حملات جمهوری اسلامی و نیابتی‌هاش به این کشور گفته ما مردم صلح‌طلبی هستیم، اما در صورت تهدید دستمون به هر نقطه از خاورمیانه که اراده کنیم از جمله ایران میرسه. متاسفانه در پخش این فایل صوتی همونطور که دیدید با مشکل روبرو شدیم. سعی می‌کنیم در بخش بعدی برنامه 24 اینو به طور کامل پخش کنیم. علیرضا نوری‌زاده مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن به ما پیوسته. آقای نوری‌زاده، چطور می‌بینید رویکرد اسرائیلی‌ها رو؟ سفیرشون در سازمان ملل به فارسی به مردم ایران میگه که وقتش که شما اقدام بکنید. حلقه هم به دور جمهوری اسلامی به شدت تنگ شده، به خصوص با ضرباتی که اسرائیلی‌ها به گروه‌های نیابتیش زدن. سفیر اسرائیل سعی کرد از پاسخ دوری بکنه، اما چقدر فکر می‌کنید واقعا یک رویارویی تمام عیار بین ایران و اسرائیل الان محتمله؟ با درود به شما و بینندگان ارجمندتون. ببینید من جنگ تمام عیار رو قابل وقوع نمیدونم. نه ایالات متحده میخواد، نه متحدان غربی و نه کشورهای عربی، چون دودش به چشم اونام خواهد رفت. اما من مطمئنم اسرائیل از ورود آقای ترامپ به کاخ سفید برای نابود کردن تجهیزات اتمی ایران بهره خواهد بود و جمهوری اسلامی الان دستش کوتاهه، عاجزی است به روی صندلی چرخدار که حتی عصاهاش رو ازش گرفتن. نه حزب الله رو داره، نه حتی در عراق نگاه کنید این همه خرج کرد. الان گروه‌های عراقی بعضیاشون دارن اسلحه رو به دولت میدن و بعضی هم اطاعت امر میکنن و همینطور شما در لبنان داره دوباره متولد میشه. پنجم ماه آینده رئیس جمهوری انتخاب میکنه. خب همه اینا یعنی ختم قائله جمهوری اسلامی در این کشور. در سوریه هم که شاهدیم آقای احمدالشهر ممکنه ریش داشته باشه، اسلامی باشه، ولی از پیروان ولایت فقیه و عاشقان جمهوری اسلامی نیست. و همون اول هم شما دیدید تنها سفارت و مرکز فرهنگی و یا حسینیه که مورد حمله قرار گرفت مورد جمهوری اسلامی بود. هیچ سفارتی مورد حمله قرار نگرفت. حالا میگن دولت نبوده یا
هیئت موقت نبوده، مردم بودن. پس ببینید مردم چقدر غضبناکن. و منم به تو میگم حوثی‌ها تارگت بعدی هستند به طور کامل. حوثی‌ها الان اعتبارشون در داخل کشور از دست دادن. جمهوری اسلامی هم با حرفایی که ما میشنویم، همین حرفایی که امروز شنیدیم آقای کوثری میگوید یا دیروز آقای سلامی میگوید، واقعا جمهوری اسلامی در یک گردابی گیر کرده. الغریق یتشبث بکل حشیش، این که غرق داره میشه دست به هر چیزی میزنه اما دیگه چیزی نداره. خب دیگه همه این در این قمار همه چیز رو باخته، سکه های یک قرونی رو عجیب در میاره میخواد باش کار کنه، نمیتونه. من اصلا و سفیر اسرائیل به هر حال از موقعیت بهره میبره برای پیام کشور خودش رو رسونه. آقای نوری‌زاده، اون بخشی از صحبت‌های سفیر اسرائیل که نتونستیم پخش بکنیم الان حاضر هست، اجازه بدید اون رو بشنویم و دوباره برمیگردیم. بله. خب به نظر میسه که هنوز حاضر نیست. من عذرخواهی میکنم دوباره. آقای نوری‌زاده، از یک طرف جمهوری اسلامی با از دست دادن بشار اسد به نظر میرسه که اون کریدوری رو که داشت برای رسوندن سلاح به خصوص به حزب الله هم از دست داده. اسرائیلی ها هم همینطور دارن حملاتشون رو بیشتر میکنن. دیدیم دیشب چه کار کردن در یمن با حوثی ها. الان به نظرتون زمان اون رسیده که جام زهری بنوشه، توافقی بکنه با آمریکایی ها، یا باید بره به سراغ سلاح هسته‌ای؟ ای کاش آقای خامنه‌ای شهامت خمینی رو داشت. یعنی واقعا وقتی احساس میکرد بازی رو باخته جام زهر رو سر میکشه. ولی آقای خامنه‌ای این شهامت رو نداره. آقای خامنه‌ای آدم بسیار ترسویی است و گمان میکنه اینو تعلیمات کودکی و غیره بسیار دادن. اگه شما عربده بکشین در نهایت با عربده‌تون گوش طرف رو کم میکنه. متاسفانه ایشون از روز سقوط بشار، حتی از 2-3 روز قبلش، موضعی اتخاذ کرده که میگه من برنده شدم، ما برنده ایم. من به شما بگم آقای فرزاد، در لبنان دنبال میکنم، واقعا از حزب الله چیزی نمونده. 4-5 هزار تا جوونی هم که هنوز غمگین آقای حسن نصرالله و غیره کار نمیتونن بکنن. اسرائیل تمام انبارهای ذخیره رو بین برده، تمام پایگاه موشکی رو زده و لبنان به جمهوری اسلامی نگفته و لبنان یه زندگی واقعا ققنوس از خاکسترش میخواد برخیزد. سوریه هم همین حالت رو داره. مردم خسته شدن. مردم دمشق مردم شادی هستند. هر شب جمعه نوحه خوانی و سینه زنی اصلا با ذات مردم سوریه هماهنگ نیست. اکثریت سنی هستند و با این چیزها آشنایی ندارن. مسیحی هستند، میخوان زندگی کنن. این آقای احمدالشهر هم آدم هوشمندی بود. حالا یا ترکیه یادش داده اونطور که وزیر خارجش میگه، یا باهوش بوده یاد گرفته، میدونه دیگه وقتی این شعارا گذشت زن چادر سر کنن و نمیدونم زن و مرد جدا باشن، از این حرفا دیگه جایی نداره. تجربه مصر به همه اینا یاد. آقای نوری‌زاده خیلی ها رو شگفت زده کرده تا اینجا. دیروز هم در یک مصاحبه با BBC گفته که نمیخواد سوریه رو تبدیل به افغانستان بکنه. اما شما بهتر از هر کسی دیگری یادتون هست روز انقلاب، شاید 1 سال اول بعد از انقلاب در ایران هم فضا کم و بیش باز بود. بعدها بود که وقتی قدرتشون مستحکم شد فضا خفقان بیشتری پیدا کرد. چقدر فکر میکنید که ممکنه در سوریه هم این فقط بازی اولیه باشه؟ ببینید در ایران 57 همه یک صدا میگفتن خمینی. الان در سوریه نمیگه احمدالشهر. 9 تا گروه هم. ارتش آزاد سوریه اصلا یه گروه سکولاره، میگه میخوام با اسرائیل و آمریکا در تعامل مثبت باشن. بنابراین آقای شهر نمیتواند با فرمول ایران سوریه رو اسلامی. یه نکته دیگه بسیار مهمه. ببینید در طول 3 روز اول انقلاب خمینی 4 تن از ژنرال‌های ایران رو پشت بام بر ثعلبی تیرباران کرد، در حالی که بهشون قول داده بود به ملت بپیوندیم و پیوستن. شما هر روزی که اسد سرنگون شده 1 نفر کشته شده، اونم پسرعموی اسد میده به دست مردم. خیلی سر و صداش هم پوشوندن که داد و بیداد. و شما ببینید زندان‌ها رو گشودن. زندانبانا کجا؟ اگر هم پیداشون میکنن، اگر در قالب زندانی قایم میشن، وقتی میان بیرون تحویل دادگستری میدنشون. هیچ کس اعدام نشد،
هیچ کس رو نگفتن اجازه داره اسلحه دستش باشه. در روزهای اول شما خیلی جوان بودید احتمالاً یا به دنیا نیامده بودید، ولی من شاهد بودم تو هر کوچه‌ای یه جوان مسلسل به دست ایستاده بودن. تو سوریه اینجوری نیست. نگاه کنید مردم دارن میرقصن، شادی میکنن و من بسیار امیدوارم به اینکه این آقای احمدالشهر درسش رو یاد گرفته و نمیخواد با ملتی که 50 سال تو سرش زدن دوباره تو سرش بزنه. اسلام رو میتونه آقای اردوغان ممکنه کراوات هم به گردن ایشون بندازه، کما که نخست وزیرش هم کراوات میزنه، نمیگه این مال صلیبی هست. من برخلاف خیلی که بدبینن حتی به دوست شاعرم ادونیس پیغام دادم اینقدر نگران نباش، اینکه منتظری ملت یاد بگیرن جامعه مدنی رو 50 سال تو سرشون زمان بده و همین رو ما واقعا داریم میبینیم و سوریه و لبنان به اعتقاد من با خروج جمهوری اسلامی لباس عافیت خواهند پوشید. منتها خیلی مشکله، وضع اقتصادی واقعا خرابه. یه سرهنگ $27 حقوقشه و شما میتونید تصور بکنید که خیلی کار دارن. ولی عربستان سعودی اظهار آمادگی کرده، امارات، کویت، قطر که بیان سرمایه گذاری کنن. خب حالا جمهوری اسلامی میخواد با $1 قرون این کار رو نمیتونه و اونا زودتر از زود در سوریه مسلط خواهند شد. آقای نوری‌زاده امیدوارم این سومین بار خوش شانس باشیم. به من اشاره میکنن که این فایل صوتی حاضره، امیدوارم بتونیم بشنویم. Israel is a peaceful nation, but we will not sit idly by. میدونید اسرائیل یک ملت صلح طلبه، اما اگر مورد حمله قرار بگیریم دست روی دست نمیذاریم و این رو ثابت کردیم. این رو در گذشته و همچنین دیشب ثابت کردیم. همچنین در یمن این رو ثابت کردیم و فکر می‌کنم این موضوع بزرگتر از اسرائیل. فکر می‌کنم جمهوری اسلامی با جاه طلبی‌هاش تهدیدی نه تنها برای اسرائیل بلکه برای جامعه بین‌المللی. اما امروز همه در خاورمیانه به اسرائیل احترام می‌ذارن. می‌دونن که بله ما در 7 اکتبر غافلگیر شدیم، اما امروز قدرت خود، تواناییمون برای مبارزه با حماس، غزه و حزب الله در لبنان را نشان دادیم. در سوریه، در یمن فعال بودیم و می‌تونیم به هر مقصدی در خاورمیانه از جمله ایران هم برسیم. And we can reach any destination in the Middle East, including Iran. So I don't want to give you a headline. نمیخوام تیترهای خبری در مورد جنگ بدم، اما به شما میگم که توانایی خود رو ثابت کردیم که هیچ هدفی در ایران نیست که نتونیم به اون برسیم و ما فناوری و تسلیحات پیشرفته‌ای داریم که میتونیم به هر هدفی در این کشور برسیم. The only measures we took were against military. تنها اقداماتی که انجام دادیم علیه پایگاه نظامی بوده. نمیخواستیم تسلیحات پیشرفته به دست گروه‌های جهادی و رادیکال بیفته و فکر میکنم امروز دنیا جای بهتریه بعد از اینکه اکثر پایگاه نظامی سابق رو در سوریه خنثی کردیم و فکر میکنم امروز خاورمیانه نه تنها برای اسرائیل بلکه برای همه امن‌تره. And I think it's safer today, not only for Israel but for the entire Middle East. No, we have no intention to ما هیچ قصدی برای گسترش شرکا در خاک سوریه نداریم. میدونید در بلندی‌های جولان ما سالهاست که جوامع یهودی داریم. این رو ادامه خواهیم داد. اما فکر می‌کنم نگرانی اصلی ما در مورد تجهیزات نظامی بود که میدونستیم سوریا دارن و خیلی سریع به آنها رسیدگی کردیم. The Syrian had and very fast we took care of that. Well, I congratulated the officials. من به مقامات منتخب برای موقعیت‌های مختلف تبریک میگم. اما شما همچنان دولت رئیس جمهور بایدن رو در ایالات متحده دارید. میدونید رئیس جمهوری تا آخرین لحظه تمام اختیار و مسئولیت رو داره. وقتی دولت جدید روی کار بیاد باید با اونها کار کنیم. و میدونم به شما میتونم بگم که مسئله ایران برای ما اولویت اصلی خواهد بود و معتقدم برای دولت جدید هم همینطور خواهد بود. آقای نوری‌زاده این حملاتی که اسرائیلی‌ها به طور گسترده دارن میکنن جولان یک طرف، اقداماتی که آقای نتانیاهو میگه میخواد انجام بده افزایش شهرک‌سازی از طرف دیگه کلی تحریک میکنه این دولت نوپای سوریه. اینطور نیست؟ بدون شک اسرائیل بسیار اشتباه میکنه. آقای نتانیاهو وقتی میره توی وارد خاک سوریه میشه بی حرمتی به سوری هاست. حتی یه عده‌ای که توی جولان گفته بودن میخوان شهروند اسرائیل بشن، رهبر دورزی‌های اونجا اعلامیه داد و ما تا ابد سوری خواهیم بود. منظورم اینه نباید الان سوریه مجروح رو
شما هم یه زخم بزنید. برای اثبات حسنیت به ملت ایران شما با همسایت که سوریه است باید کاری بکنی که ضرب المثل بشه، نمونه بشه، نه اینکه الان که سوریه افتاده ارتشش در هم پاشیده، این ملت احتیاج به ارتش داره، احتیاج به اسلحه داره، شما نباید اصلا شب بین ببرید. مراقب باش که بهت حمله نکنن. بلد هم هستی، خیلی هم قوی، اینتلیجنس قوی هم داری و مطمئنا شما از اندیشه های این گروه هم با خبری. یکیشون میگه اصلا من رسما میخوام با اسرائیل رابطه داشته باشم. پس اسرائیل باید یه تجدید نظر. آقای نتانیاهو داره اشتباه میکنه. پیروزی چنان غرورمندش کرده که دیگه نگاه به چیز دیگه نمیکنه. اسرائیل باید اینجا زندگی کنه. اسرائیل باید با این مردم تعامل دوستانه داشته باشه. چقدر جنگ، بسیار خوب. ایران که حزب الله، حوثی ها، همه نمیدونم حماس، ولی مردم سوریه چی گناهی دارن؟ حتی در زمان پدر و پسر اسد یک سنگ به شما نزدن، یعنی حتی یک سنگ سوریه به شما نزدن. بنابراین الان وقت آن است که زخم‌ها رو مرهم بگذارید، مهندساتون رو بفرستید همونطور که بلدید کمک کنید، نه اینکه آبادی نشینان رو زیاد کنید. چقدر دیگه ساحل غربی رو کردید پر آبادی نشین اسرائیلی، دیگه سوریه تحملش نمی‌کنه. من فکر می‌کنم خطای بسیار بزرگی اسرائیل مرتکب میشه، جای دوست و دشمن عوض میکنه. اگر اسد دشمن بود، اینا که اعلان کردن میخوان در صلح تفاهم باشه. حالا خدا نیات خداوند میدونه، ولی حالا اگر 4 سال دیگه اینا نظر دیگه داشتن، شما که اینقدر قوی هستید میرید قشنگ، شما که خبر دارید آقای خامنه‌ای رنگ پیژامش چیه، اینا رو میتونید تو بغلتون بدونید چیکار دارن میکنن. ممنونم از شما. علیرضا نوری‌زاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن. بعد از حملات سنگین به مواضع حوثی‌های یمن، نخست وزیر اسرائیل میگه این گروه بعد از حماس، حزب الله و حکومت اسد آخرین بازوی باقی مانده از محور شرارت ایرانه. بنیامین نتانیاهو گفته حوثی‌ها در حال یادگیری این نکته اند که هر کسی به اسرائیل آسیب برسونه بهای بسیار زیادی میپردازه. بنابر اعلام سخنگوی ارتش اسرائیل، بنادر و زیرساخت‌های انرژی در صنعا اهداف این حملات دقیق بوده. دانیل هاگاری ایران رو مسئول تامین مالی و تسلیحات برای حملات حوثی‌ها علیه اسرائیل و کشتی‌های تجاری دونسته و اسرائیل کاتس وزیر دفاع این کشور هم گفته این کشور هر دستی که علیه اسرائیل بلند بشه رو قطع می‌کنه. خبرنگارمون سمیرا قره‌ای از وزارت خارجه آمریکا با ماست. سمیرا، از ابتدای شروع واکنش اسرائیلی‌ها به اول حماس تا به امروز، همینطور کشورهای جهان حتی متحدان اسرائیل ازش می‌خواستن که کوتاه بیاد در زمینه‌هایی، نه تنها چنین نکردن، به نظر میرسه که همینطور دارن 2 برابر میکنن حملاتشون علیه بسیاری از به خصوص گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی از جمله حالا حوثی‌ها. همینطوره. البته از جمله حوثی‌ها شاید دیگه مقداری outdated باشه، کهنه باشه، چون ظاهرا فقط همین حوثی‌ها موندند. اگر صحبت‌های آقای نتانیاهو رو هم فردا نگاه بکنیم، به عنوان آخرین بازوی جمهوری اسلامی داره از حوثی‌ها یاد میکنه. یعنی بحث حزب الله لبنان و تضعیفش رو داریم. به هر حال هشت‌الشعبی رو هرگز اسرائیل مستقیم مورد هدف قرار نداده. این حوثی‌ها بودند که آتش پرانی هاشون به اسرائیل و از اون ور اسرائیل جواب دادن به اونها در 1 سال گذشته، بیش از 1 سال گذشته، مرکز توجه بوده و ائتلافی هم وجود داشته. حالا به شکل رسمی نمیشه از یک ائتلاف صحبت کرد که بعد از 7 اکتبر علیه حوثی‌ها ایجاد شده باشه، اما به خاطر اقداماتی که اونها در دریای سرخ انجام دادن، به خاطر اختلالاتی که در کشتیرانی تجاری ایجاد کردند، همواره مورد هدف بودن در این بیش از 1 سال از سوی نه فقط اسرائیل بلکه ائتلافی از بریتانیا و ایالات متحده. شب قبل از حمله دوم جمهوری اسلامی به خاک اسرائیل، ایالات متحده با B-52 های خودش یک حمله بسیار گسترده و کم سابقه رو علیه حوثی‌ها انجام داده بود. الان این بحث حوثی‌ها و این اتفاقاتی که ساعات اولیه پنجشنبه بین اسرائیل و حوثی‌های یمن افتاده بیشتر مرکز توجه هست، به خاطر اینکه با تضعیف حزب الله روبرو هستیم. حداقل در جبهه شمالی اسرائیل تا حدودی احساس آرامش
میکنه. بحث بشار اسد هم مطرح است برای اسرائیل. به هر حال دولت سوریه و سوریه یک بستر بسیار مناسبی بود که جمهوری اسلامی ازش استفاده بکنه و مجددا بخواد حزب الله رو مجهز به تسلیحات بکنه، مجددا بخواد بهش پول و سلاح برسونه. به خاطر همین بعد از این تحولات الان بیشتر مرکز توجه هستن حوثی ها که چه اتفاقی خواهد افتاد. بعد از این آتش پرانی که داشتند، حوثی ها یک موشک بالیستیک پرتاب کردند به سمت تل آویو. در گفته میشه از سمت اسرائیل که اصلا وارد خاک اسرائیل نشده این موشک، زدن این موشک رو، اما پدافند که این موشک رو زده بعدتر لاشه پدافند اسرائیل پایین آمده به یک مدرسه در غرب تل آویو آسیب زده. بعد از اینکه این اتفاق افتاده اسرائیل حمله کرد، حمله گسترده‌ای رو هم کرد، هم در داخل خاک یمن و هم در سواحل غربی یمن. یک پالایشگاه نفت رو زدن به نام رأس عیسی، بندر حدیده رو زدند، 2 نیروگاه برق رو هم زدن به نام هیزاز و زهباد و به همین خاطر یک خاموشی‌های گسترده‌ای رو ما در یمن شاهدش بودیم به خاطر اینکه نیروگاه برق رو زدند. حمله‌ای که اسرائیل کردش حمله وسیعی بود و این ممکنه که باعث بشه که تنش‌ها باز هم بین اسرائیل و حوثی‌های یمن افزایش پیدا بکنه. بعد ببینیم که چقدر مجددا ایالات متحده بخواد هدف قرار بده مواضع حوثی‌ها رو. ایالات متحده در این یک سال گذشته بخش‌هایی از سوریه رو به ویژه بعد از افتادن دولت اسد، بخش‌هایی که مشخصاً مقر، پایگاه، تجهیزات و دم و دستگاه داعش بود در خاک سوریه رو بهش حمله می‌کرد و حوثی‌ها رو مشخصاً می‌زد. یعنی در بین این نیابتی‌های جمهوری اسلامی ایالات متحده دست خودش رو روی حوثی‌ها گذاشته بود، انگشت خودش رو بیشتر. 8 شعبی هم بود به خاطر اون پایگاه‌هایی که آمریکایی‌ها در عراق دارن. بعد ببینیم که چقدر این تنش افزایش پیدا می‌کنه، چقدر الان نوبت حوثی‌های یمن هست. آقای نتانیاهو میگه که اینها دارن یاد میگیرند و یاد هم خواهند گرفت که بهاشون بسیار سنگین اگر بخوان به اسرائیل آسیب برسونن. آقای کاتس هم میگه اگر کسی دستش رو روی اسرائیل بلند بکنه دستش رو خواهیم شکست. این صحبتی است که از روز اول از 7 اکتبر که این درگیری‌ها آغاز شد مدام اسرائیل تکرار میکنه و کلا دکترین دفاعی اسرائیل هست که هر آن کسی که بخواد به اسرائیل صدمه‌ای بزنه قصر در نخواهد رفت. یعنی ممکنه همین امروز جواب کارش رو نبینه ولی در طول ماه‌ها، سال‌ها یا دهه‌ها در مواردی دیدیم مثل کسانی که المپیک مونیخ رو رقم زدند بالاخره اسرائیل به سراغشون خواهد رفت. الان هم داریم می‌بینیم که داره درگیری‌ها، تنش‌ها با حوثی‌ها افزایش پیدا می‌کنه. انتظار میره که در این چند هفته آینده بیشتر شاهد این افزایش تنش‌ها باشیم با حوثی‌ها. فرداد ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه. مهیر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو و شکریا برادوس پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ما هستند. آقای جاودانفر، چه هست به نظرتون این موج جدید حملات اسرائیل علیه حوثی‌ها؟ آیا اونها رو میخوان به طور کامل نابود بکنن و اگر این توانی وجود داره؟ مسئله نابود کردن نیستش. مسئله اینجا هستش که اونها رو بشه قدرت بازدارندگی اسرائیل علیه اونها رو افزایش بدیم که اونها بدونن که هدف حمله میکنن قیمت بهای بسیار بالایی رو خواهند پرداخت. در این حال باید بگیم که مسئله آسونی نیستش. یمن کشور بزرگیه، یمن کشور دوری از اسرائیل. برای رسیدن به اونجا هواپیماهای اسرائیلی اگر اشتباه نکنم حدود 2 ساعت بحثی پرواز بکنن، بحثی سوختگیری بکنن و اون کشوری هستش که که به خاطر مسافت بسیار زیادش از اسرائیل جمع‌آوری اطلاعات تا حدی برای اسرائیل دشوارآمیز بوده و هستش و به نظر میاد که در حال حاضر اسرائیل تنها چاره‌ای که داره این است که بتونه این حملات رو انجام بده به امید اینکه اینها باعث بازدارندگی در یمن بشن. آیا موفق خواهد شد معلوم نیستش، چون ما میبینیم که حوثی‌های یمن چقدر حاضر هستن که با مردم خودشون بدرفتاری بکنن. کشوری است که با مسلمانان رو از کشورهای دیگه بردهداری میکنن. حالا چه برسه به یهودیان اسرائیل و اتفاقا یکی از شعاراشون نه فقط مرگ بر اسرائیلی، یکی از شعارهای دیگه‌شون لعنت به یهودیه، لعنت به یهود و این دشمن بسیار سرسختی است و در حال حاضر دولت اسرائیل این تنها گزینه این هستش که از این شیوه استفاده بکنیم. باید ببینیم در آینده چه خواهد شد. آقای ترامپ که وارد کاخ سفید بشه، آیا ایشون سیاست دیگری رو
اتخاذ خواهند کرد یا نه؟ آیا در آینده به جای اینکه حوثی‌ها بهشون حمله بشه شاید به ایران چون حمله بشه؟ اونم یک گزینه دیگه است، چون همه میدونن که بدون موشک‌های حوثی‌ها، بدون موشک‌های ایران، حوثی‌ها نمیتونن به اسرائیل حمله بکنن. خانم برادوس، همینطور اسرائیلی‌ها دارن حملاتشون رو علیه همه جبهه‌ها بیشتر میکنن علیرغم فشارهای بین‌المللی. در بسیار از موارد انصافاً خیلی موفق بودن، از جمله در مبارزه با حزب الله که اون اوایل اگر یادتون باشه خیلی‌ها تردید داشتن که تا این اندازه بتونن توفیق نظامی داشته باشن. ادبیات مقامات اسرائیل رو در مورد جمهوری اسلامی هم می‌بینیم. آیا به طور طبیعی به نظرتون ادامه این روند درگیری‌های نظامی، درگیری ایران و اسرائیل خواهد بود؟ ببینید، موضوع حوثی‌ها با حزب الله و لبنان متفاوته، چون متفاوت از حمله اسرائیل به حزب الله، حتی به حماس و جامعه جهانی موافق حمله به حوثی‌هاست. پس اینجا تفاوت خیلی زیادی وجود داره، چون که اینجا فقط منافع اسرائیل نیست، اینجا منافع جهانی وجود داره. 15% از تجارت جهانی الان زیر خطر تهدیدات حوثی‌ها هستن در دریای سرخ. و خب میدونیم موضوع افزایش قیمت شرکت‌های بیمه، افزایش کالاهایی که از این مرز رد میشه، از این دریا رد میشه، تماما به ما میگه خب برای اسرائیل راحت‌تر زدن حوثی‌ها. برای همین هم هست وقتی که در خبرهای حمله حوثی‌ها به اسرائیل و جواب اسرائیل داشتیم خبرها رو می‌خونیم، مقامات نظامی اسرائیل نکته خیلی مهمی دارن میگن هفته‌ها حاضر بودیم، داشتیم حاضر می‌شدیم که حمله کنیم. این به ما یه چیز رو میگه، یعنی که اسرائیل بعد از شکست حزب الله و حماس و شکست جمهوری اسلامی در سوریه الان نوبت حوثی‌ها هست. حوثی‌ها که من اون رو به عنوان یک کارت قوی جمهوری اسلامی در دریا میدونم، وقتی که در خاک سرزمین‌های چه سوریه چه لبنان شکست خورده محور مقاومتش و حتی در حملاتی که دیگه نمیتونه به کشورهای مثل عربستان و امارات انجام بده، حوثی‌ها هستن که کارت قوی جمهوری اسلامی در دریا هستن که میتونه مسئولیت جمهوری اسلامی حتی کمتر کنه در مقابل مسئول بودن برای هر حملاتی که صورت میگیره برای منافع امنیت بین‌المللی. و اینجا یه موضوع دیگه هم هست، دوباره میگم که چرا برای اسرائیل اینجا راحت‌تر حوثی‌ها رو هدف قرار بده. موضوع روسیه هم هست. خب روسیه میدونیم در مورد حوثی‌ها سعی می‌کنه این کارت رو از دست جمهوری اسلامی در بیاره و کارت روسی باشه. بیشتر خیلی وقتا مقامات حوثی بیشتر به حرف مسکو گوش کردن که حرف تهران. برای مقامات آمریکایی و اروپایی که نمیخوان چنین آبراه مهم جهانی به دست روسیه و مسکو بیفته و از اون به عنوان یک کارت فشار بر اروپا و آمریکا، علیه اروپا و آمریکا استفاده کنن. برای همین هم هست به نظر من اینکه حوثی‌ها رو نابود کنن یا کمترین قدرتی داشته باشن یمن، این هدف نهایی خواهد بود و تاکتیکایی برای به دست آوردن این هدف خب دیدیم آمریکا و بریتانیا و کوالشن که تشکیل دادن نتونستن اهداف رو جوری که لازمه به نتیجه برسن، ولی اهدافی که اولین بار خود اسرائیل شروع کرد به بندر حدیده حمله کرد و این هدفهایی رو که امروز زدن نشون میده که اسرائیل قوی‌تر داره میزنه. حتی بعد از زدن اسرائیل بود که آمریکا ضرباتی رو به حدیده زد. و یا اینکه تاکتیک‌های دیگه اسرائیل، چیزی که در خبرها داریم میخونیم اینه که فرمانده‌های حوثی‌ها، فرمانده‌های نظامیشون، رهبر حوثی‌ها رو بخوان از بین ببرن جوری که حزب الله رو از بین بردن. یعنی تجربه تاریخی الان اسرائیل داره که میتونه روی میز مقامات امنیتی جهانی آمریکا و حتی نیتو و کشورهای اروپایی بذاره و به عنوان یک بهترین موفقیتش که در علیه گروهایی مثل حزب الله به دست آورده این رو به عنوان یک تجربه به اونا بده که استفاده کنن. برای همین به نظر من تشدید خواهد شد و جمهوری اسلامی این کارتیه که فعلا داره، ولی این کارت رو چقدر میتونه استفاده کنه به نظر من استفادهش برای جمهوری اسلامی در حالی که روسیه هست آنچنان نخواهد بود. آقای جاودانفر، واقعا جمهوری اسلامیه که پشت این حوثی هاست برای حمله به اسرائیل؟ اینطور نیست؟ چون تا قبل از 7 اکتبر کسی در مورد تنش بین حوثی ها و اسرائیل نمیشنید. درسته که حالا خودتون هم اشاره کردید شعارهای حتی یهودی ستیزانه روی لوگوشون وجود داره، اما دعوای اصلی حوثی ها با ائتلاف عربستان سعودی بود. چه شد ناگهان به سمت اسرائیل شروع کردن به شلیک موشک؟ اینایی که از خود آقای خامنه‌ای هم میگن، اینها یکی از اعضای حوثی‌ها که از اعضای محور مقاومت حکومت در تهران هستند و وقتی که حماس حمله کرد به اسرائیل در 7 اکتبر برای اینکه فشار رو کاهش بدن، فشاری که اسرائیل می آورد روی حماس ببخشید، از شمال اسرائیل حزب الله وارد جنگ شد و از اون ورم حوثی‌ها شروع کردن
به شلیک موشک‌ها علیه شهرهای اسرائیل، به خصوص اولا در شهر ایلات که در جنوب اسرائیل و بعد به بقیه اسرائیل و بعد به کشتی‌هایی که از اون تنگه باب‌المندب رد می‌شدن و اونها یکی از اعضای محور مقاومت هستن و خودشون هم میدونن، خودشون هم میگن، آیت الله خامنه‌ای خودشون هم گفتن که حوثی‌ها، یعنی خودمون میدونیم که اینها یکی از محور مقاومت هستن و جمهوری اسلامی ایران همونطور که آمریکا خودش رو رهبر ناتو میبینه، محور مقاومت برای حکومت ولایت فقیه اون ناتوی ولایت فقیهی هستش در منطقه، برای اینکه سیاست‌های حکومت رو در منطقه جلو ببره و حوثی‌ها هم خب برای همین وارد این جنگ شدن و ما می‌بینیم که با وجود اینکه واقعاً فقیرترین کشور در تمام خاورمیانه یمنه، با وجود تمام این بدبختی‌هایی که وجود داره اونجا و کشوری هستش که ما فکر می‌کنیم که ما در ایران مشکل خشکسالی داریم، واقعاً در یمن بدتره و با وجود تمام این چالش‌هایی که دارن، اونها تصمیم گرفتن که الان وارد جنگ علیه اسرائیل بشن با موشک‌هایی که از حکومت در تهران میگیرن و اونها خرج موشک‌ها رو نمیدن، پول ندارن بدن، با چی بدن حوثی‌ها؟ موشک‌ها رو از تهران میگیرن و از اونها استفاده میکنن علیه اسرائیل و در حال حاضر بازوی یمنی محور مقاومت حکومت ولایت فقیه است. خانم برادوس، به نظر میسه که واقعاً به مرحله خیلی خطرناکی رسیده این بلند پروازی های جمهوری اسلامی و تنش‌هایی که داره به وجود میاره در منطقه. چند هفته دیگه دونالد ترامپ خواهد آمد در کاخ سفید و خودش وعده داده فشار حداکثری رو متوجه ایران میکنه. در داخل هم مشکلات عدیده هست، از جمله الان بحران انرژی که باش دست و پنجه دارن نرم میکنن. به نظرتون تا کجا خامنه‌ای میتونه به همین سیستم ادامه بده؟ اجازه بدید یک نکته اضافه کنم بر حرفای آقای جاودانفر در مورد حوثی‌ها چرا وارد چنین جنگی شدن. نکته خیلی مهمی اینه که حوثی‌ها درست همون سیاست جمهوری اسلامی که شکست رو در داخل کشورشون دارن، نمیتونن دولت رو، کشور رو اداره کنن و مردم یمن بیش از 5 میلیونشون زیر فقر شدید هستن که از گرسنگی ممکنه بمیرن، یا اون وضعیت انسانی و وضعیت اقتصادی داخل یمن یک فاجعه جهانی و تاریخی که داریم ما مشاهده می‌کنیم. و برای اینکه حوثی‌ها این موضوع جنگ با صهیونیست، با امپریالیسم آمریکایی رو یکی از کارت‌ها در نظر گرفتن و روی این کارت دارن بازی می‌کنن که صداهای مخالف داخل یمن رو خفه کنن و اینکه بسیج عمومی اعلام کردن برای اینکه بله ما علیه اسرائیل برای دفاع از فلسطین و غزه داریم می‌جنگیم. یکی از کارت‌های حوثی‌ها این بوده، برای همین هم هست حمله حوثی‌ها به اسرائیل ادامه خواهد داشت و خب جمهوری اسلامی هم خب می‌دونیم همون کارت رو استفاده کرده برای دهه‌ها. ولی جمهوری اسلامی الان موقعیتش فرق میکنه، در این هدفی که برای خودش گذاشته بود و داخل رو سرکوب میکرد که این پولی که ما میفرستیم یکی برای دفاع از فلسطینی هاست و دومی و مهمترین موردش این بود که اگر ما در سوریه نجنگیم در ایران خواهیم جنگید. خب در سوریه اون همه تمام ثروت مردم رو بردن اونجا، خب اون هدر دادن اون ثروت، شکست اون پروژه خامنه‌ای، الان تمام اون سیاست‌ها شکست خوردن یا قطع شدن بالهای اون اختاپوس. الان اختاپوس موزه سرش که در تهرانه و الان سیاستی که انجام میده باید تمرکزها روی داخل ایران و سیاست جمهوری اسلامی در داخل هست. جواب سوال شما آیا خامنه‌ای این سیاست رو ادامه خواهد داد یا نه؟ من خودم شخصا فکر میکنم سیاستی که آخوندها دارن اینه که وقتی که متوجه میشن و میدونن که دارن سقوط میکنن و هیچ راه دیگه وجود نداره که رد بشن، فلکسیبل میشن، یک نرمشی از خودشون نشون میدن. اگر این نرمش رو که من میگم خب اگر موقعیت انقدر شدید بشه برای خامنه‌ای در تهران با اومدن ترامپ، چیزی که میدونیم مشاور امنیتش داره میگه همون فشارها برخواهد گشت به علیه جمهوری اسلامی. اگر این سیاست فشار حداکثری ترامپ ادامه داشته باشه یعنی که باید شاهد یک نرمشی از خامنه‌ای باشیم و اگر این نرمش رو نبینیم احتمال این که در داخل خود رژیم جمهوری اسلامی اختلافات شدت بگیره و این اختلافات باعث بشه که یک رژیم یا حکومتی در داخل خود حکومت جمهوری اسلامی و حتی بدتر از جمهوری اسلامی هم به قدرت برسه. اینجا سناریویی هستن که فعلا جلوی چشم ما هست بر حسب اون داده ها و اون موضوعاتی که هست. ممکنه خب سیاست 100% نیست، با وجود تغییراتی ممکنه سیاست شهر روزه عوض بشه، همونطور که در سوریه دیدم عوض شد. ممنونم از هر دو برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، و مهری جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو.
به گفته معاون اول دولت پزشکیان 11% از کشور در معرض فرونشسته. محمد رضا عارف گفته این یعنی یک بحران ملی و راهی جز گریه کردن به حال منابع طبیعی و آینده ایران وجود نداره. به گفته آقای عارف یک همگرایی ملی برای حل این بحران نیازه. معاون اول رئیس جمهوری همینطور گفته باید دید رسانه‌ها و صدا و سیما چه میزان در زمینه حفاظت از محیط زیست فرهنگ سازی کردن. 11% از خاک کشورمون در معرض فرونش است. یعنی یک بحران ملی. اگر تا 10 سال پیش 20 سال پیش مناطقی از کشور رو فرونشست تهدید میکرد، امروز شاید بخش‌های محدودی از کشور با این بحران روبرو نیستند. 5 میلیون هکتار از تالاب‌های کشور 43% ظرفیتشون دارن میشن کانون‌های گرد و غبار، چون حداقل حقابه تالاب‌ها رو ندادیم با توجیهاتی که کردیم. اخیراً یکی دوست بود در مورد طالاب انزلی وضعیت وحشتناک و نگران کننده‌اش صحبت می‌کرد. خدا وکیلی آدم مسئله که میشنوه راه جز گریه کردن به حال منابع طبیعی و به آینده کشورمون نداره. نیکاهنگ کوثر، تحلیلگر حوزه آب و محیط زیست از واشنگتن با ماست. آقای کوثر، واقعا به جز گریه کردن راه دیگری نیست؟ والا میگن خاک وطن که رفت چه خاکی به سر کنم. بلایی که این جماعت بر سر کشور آوردند بدون هشدار نبود. در سالهای مختلف به این افراد هشدار داده شد که سیاست‌هاشون چه بلایی سر ما خواهد آورد. سال 1367 پدر خود من به کابینه میرحسین موسوی هشدار داد که بی‌توجهی به آب‌های زیرزمینی چه بر سر ایران خواهد آورد. اما وقتی که دولت سازندگی اومد، به جای که بیان از راهکارهای طبیعت محور و از راههای مثل آبخوانداری که همین الان در فیلم شما مشاهده می‌کنید که میتوان از سیلاب استفاده کرد که سفره‌های آب زیرزمینی رو غنی کرد، اینا اومدن هر چه سفره آب زیرزمینی بود رو تخلیه کردن. سفره‌های آب زیرزمینی ما به روزگاری افتاده که بعد از تخلیه نشست زمین داره رخ میده. نشست زمین که رخ میده، شرایط زندگی برای مردم، شرایط کشاورزی ناهموار میشه و میلیون ها نفر مجبور به مهاجرت میشن. الان ما شاید در طول این 10-20 سال گذشته بیشتر از 10 میلیون نفر داشتیم که فقط به خاطر بی‌آبی و شرایط خاص کشاورزی مجبور مهاجرت شدن و اصناف دیگری که به واسطه ارتباط با کشاورزی هم مجبور مهاجرت به حاشیه شهرها شدن زیادن. اگر در نظر بگیریم که اینها راهکار داشتن، راهکار طبیعت محور، اما اومدن سدسازی کردن، میان تبلیغ میکنن برای سدسازی مشکل آب رو حل میکنیم با سدسازی، اما قرارگاه خاتم الانبیا، شرکت مهاب قدس، شرکت آب و نیرو و افرادی که واقعا میتونن بگم فاسدهای جامعه دانشگاهی بهره میبرن از این قضیه، نتیجهش میشه اینکه الان بخش بزرگی از مملکت ما آسیب دیده. بسیار از این آسیب ها غیر قابل جبران هستند و ما در آینده نزدیک با فاجعه روبرو هستیم که حتی قدرت اشکی هم یارای گریه کردن به اندازه کافی رو نداره. آقای کوثر، آقای عارف گفته که میزان مصرف انرژی در ایران با هیچ کشوری قابل مقایسه نیست. البته واقعا اینطور نیست. بسیاری از کشورهای دیگه از جمله ایالات متحده آمریکا که من و شما درش هستیم، بعضی از کشورهای منطقه مثل امارات متحده عربی، کویت، عربستان، اینا مصرف سرانه بسیار بیشتری حتی از ایران دارن. چطور هستش که اونها ولی نه تنها مشکلات این چنینی ندارن یا دست کم کمتر دارن، بلکه مثلا اقلیمی که کویتی ها یا سعودی ها یا اماراتی ها زندگی میکنن بسیار سخت‌تر هست تا اقلیم ایران. چطور هستش که اونها با چالش های کمتری روبروان؟ من فکر کنم فقدان شعور در پایتخت تشیع دنیا، یعنی اگر تهران رو در نظر بگیریم، باعث شده که مردم آسیب زیادی ببینید 20 خورده سال پیش قرار بود که بهینه‌سازی بشه مصرف انرژی، چه شد؟ مصرف سوخت قرار بود بهینه‌سازی بشه، چه شد؟ قرار بود خودروها سیستم مصرف سوختشون منطقی بشه، چه شد؟ خود دولت بزرگترین رقیب خودش بوده برای نابود کردن کشور. اصل 5 قانون اساسی میگوید شما بایستی هر پروژه‌ای که اجرا میکنید متناسب با شرایط آیندگان باشه. اینا شرایط برای آیندگان نابود کردن. وقتی که همه اینا رو
نگاه میکنیم آقای عارف، آقای خاتمی، آقای احمدی نژاد، آقای هاشمی رفسنجانی، همه اینها نابود کردند هر آنچه بایستی اتفاق میافتاد. ببینید در نظر بگیریم ما الان میخوایم بگیم راه حل وجود دارد برای بهبود وضعیت کشور، اما بدون دموکراسی ما نمیتوانیم راه حل رو اعمال بکنیم، بدون که مردم مشارکت داشته باشن، بدون که مردم بتونن راهکارهای طبیعت محور رو بخوان اجرا کنن. ببینید یک موجود کوچک هست به نام خر خاکی، ممکنه خیلی از بچه‌ها باش بازی کرده باشن. این موجود کوچک خر خاکی میتونه زمین رو نفوذپذیریش رو بیشتر بکنه. این موجود بسیار کوچک میتواند کمک بکند به اینکه بخشی از سیلاب‌هایی که ما داریم بیاد در درون زمین نفوذ بکنه. اما شما ببینید با شهرسازی‌هایی که صورت دادن نفوذ خاک رو، نفوذ زمین رو از بین بردن، با نشست زمین خاک رو از بین بردن. همه اینها رو که نگاه می‌کنیم ما می‌بینیم که ما به سمتی میریم که هیچ چیزی از این کشور باقی نمیمونه و ما در حقیقت الان باید برنامه داشته باشیم برای آینده‌ای که پیش روی فرزندان ماست و متاسفانه بخش قابل توجهی از کسانی که در اپوزیسیون دارن میگن ادعا میکنن برای آینده برنامه دارن، کوچکترین برنامه 6 ماهه، 100 روزه، 1 ساله و 10 ساله ندارن برای این ماجرا. در نتیجه ما بایستی با کمک متخصصان و کسانی که دلشون برای سرزمین میسوزه برنامه داشته باشیم که روزی روزگاری شرایط تغییر کرد به داد هر روستایی و هر شهری برسیم که ممکنه با بی‌توجهی دولت جمهوری اسلامی زندگیش تحت تاثیر قرار گرفته باشه و هیچ آینده‌ای براش وجود نداشته باشه اگر روند فعلی ادامه پیدا کنه. مطمئنم دنبال میکنید الان یک بحران انرژی شدیدی هم در ایران به وجود آمده، پویش کاهش 2 درجه رو معرفی کردن و از مردم هر روز میخواند که از مصرف انرژی خودداری بکنن تا جایی که ممکن هست. این به نظرتون برآیندش، نتیجهش مثبت، منفی، چه تأثیری میتونه بر وضعیت اقلیمی و محیط زیستی ایران بذاره؟ ببینید اگر هر حرکتی مردم درش نقش اصلی رو داشته باشند و مشارکت واقعی وجود داشته باشه میتواند به نتیجه برسد، اما باید اول منطق داشته باشه. ما میخوایم ببینیم از یک نقطه میخوایم به کدوم نقطه برسیم و در عین حال با کدوم ابزار، با کدوم وسایل، با کدوم فرهنگسازی لازم در این ارتباط وجود نداشته، برنامه‌ریزی وجود نداشته. از نظر اقتصادی ما یک اقتصاد آزاد رو نداریم که مردم حق انتخاب داشته باشن و در ضمن خیلی از مواقع برخی از مردم فکر میکنن که با هر مصرف انرژی بیشتر، با هر اتلاف آب و هر چیز دیگری دارن در مقابل ساختار دیکتاتوری مقاومت میکنن. متاسفانه بایستی یک ساختار دموکراتیک داشته باشیم تا چنین کاری به نتیجه برسه. ممنونم از شما. نیکا انگ کوثر، کارشناس حوزه آب و محیط زیست از واشنگتن با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. پیش از پایان برنامه اجازه بدید بریم به ایستگاه فضایی بین‌المللی، جایی که راهپیمایی فضانوردان برای تعمیر بخشی از این ایستگاه بین‌المللی از ساعتی پیش شروع شده و انتظار میره که برای حدود 6 ساعت و 40 دقیقه هم طول بکشه. برنامه رو با همین تصاویر زنده از ایستگاه بین‌المللی فضایی به پایان میبریم.